امروز میخوایم در مورد مدیریت حافظه در بلندر با هم صحبت کنیم. همونطور که میبینید یک نیمکتی دارم که 15,000 فیسه و من نیاز دارم از این نیمکت درخت یا هر موضوعی در سطح پروژم تکثیر بکنم. خب برای این نمونه من اومدم 1000 کپی از این نیمکت رو گرفتم و همونطور که میبینید 15 میلیون فیس شده. حافظه اشغال شده نسبت به یک نیمکت رو میتونید با این 1000 کپی در سمت راست مشاهده کنید که چقدر فضای حافظه رمتون رو اشغال کرده. خب اگر بخوام به جای اینکه همه موضوعات رو کپی بکنم بیام از گزینه اینیسنس استفاده بکنم، همونطور که میبینید 30,000 تکثیر از این موضوع از این نیمکت گرفتم، ولی تعداد فیس ها همون 15,000 فیس نیمکتیه که در صحنه وجود داشت. مقدار حافظه اشغال شده تقریبا نصف تعداد 1000 تاست، با وجودی که 30 برابر اون تکثیر گرفتیم. هر جایی که نیاز نداشتید که موضوعات کپی شده رو تغییر بدید میتونید به جای استفاده از دوپلیکیت آبجکت که شیفت و دیه به جاش از گزینه دوپلیکیت لینک آلت و دی استفاده کنید و مدیریت بسیار خوبی روی حافظتون داشته باشید.